20 سال پیش من مهرام ارجنگی در چنین روزی پاشنه‌های کفشم رو بالا کشیدم، پاسپورت به دست، ویزا به دست، رفتم فرودگاه مهرآباد، سوار هواپیما شدم و اومدم کانادا. در هفته‌ای که گذشت بازار اخبار مسکن و نمیدونم سیاست و اینا کلا هیچ خبری نبود، تعطیل بود. در نتیجه تصمیم گرفتیم که این هفته برنامه رو اختصاص بدم به خودم که امروز که 13 می 2024 هست و این مکس ماندی شما تماشا میکنین، تقریبا یا تحقیقا من 20 ساله که کانادا لند کردم و در کانادا زندگی میکنم و میخوام تجربه این 20 سال زندگیم رو با شما در اشتراک بذارم، با شما به اشتراک بذارم. فارسی هم خراب شده بعد 20 سال. برنامه امروز 3 قسمت داره. یکی تجربه شخصی من، یک کوتاهی از زندگی شخصی من در 20 سال پیش، زندگی حرفه‌ای من در 20 سال گذشته که واسه هیچ کس مهم نیست، فقط واسه خودم مهمه، ولی از اونجایی که این قلقل میکنه باید بگم وگرنه اصلا واسه کسی مهم نیستش که من چیکاره بودم. قسمت دوم برنامه‌مون 10 نکته‌ای که فکر میکنم به عنوان کسی که 20 سال زندگی کرده تو کانادا یا در حقیقت قسمت بیشتری از زندگی بزرگسالیشو در کانادا زندگی کرده به اشتراک بذارم با بچه‌ای که جدید دارن میان و حتی کسانی که قبل‌تر هستن توی کانادا و تجربیاتمون با هم دیگه بتونیم به اشتراک بذاریم. قسمت سوم برنامه‌مون هم اینه که امروز 17مین برنامه مکس ماندی که شما دارین می‌بینین. بعد از 16 قسمت گذشته یک سری پشت صحنه‌های جالبی داشتیم که تا اونجایی که وقت کنیم اینا رو پیدا می‌کنیم و براتون می‌ذاریم. امیدوارم که خوشتون بیاد. خب من مهرام ارجنگی هستم، مشاور ارشد املاک از شرکت ریمکس از تورنتو کانادا در خدمتتون هستم و میتونم 20 سال گذشته رو براتون اینجوری خلاصه کنم. من 14 می 2004 لند کردم. 1 سال اول دور خودم چرخیدم که راه و چاه پیدا کنم از همین کارهای جنرال که بعدش به این نتیجه رسیدم که باید برم درس بخونم. سال 2005 کالج قبول شدم، رفتم آیتی خوندم تو کالج تا سال 2007. سال 2007 که آیتی در حقیقت مدرکمو داشتم تمام میکردم، کوآپ کار پیدا کردم توی مینیستری و اتورنی جنرال توی دانتان تورنتو، مال دولت اونتاریو بود مینیستری، و رفتم اونجا کار کردم. بعد 3 ماه که اونجا کار کردم متوجه شدم که کارمند دولت بودن در همه دنیا یه شکله و برای کسی که حداقل بلند پروازی رو داشته باشه جای مناسبی نیست. در نتیجه تصمیم گرفتم که از اونجا بیام بیرون و دنبال کار گشتم و رفتم یک شرکت خصوصی. وقتی رفتم بخش خصوصی سال 2007 اولین خونم رو خریدم. کار در بخش خصوصی خیلی خوب بود، یعنی واقعا من تجربه خیلی خوبی داشتم اونجا. خوبه اینجا، خدا خیرشون بده. حمامش مثلا تمیز بود، غذاش خوب بود، ساندویچ میدادن، نوشابه دادن، پرتقال زاتان دادن. ولی اون پرتقال زاتان هم باز منو راضی نگه نداشت و بازم دنبال این بودم که چجوری بیشتر رشد کنم. در نتیجه تحت تاثیر برنامه‌های HGTV و این برنامه‌های گولزننده‌ای که خونه بریم بازسازی کنین کلی میتونین پول در بیارین، من هم تحت تاثیر رسانه‌های غربی رفتم شراکت کردم با کسی، رفتم یه خونه خریدم که بازسازی کنیم بفروشیم. دیگه خب خودتون حدس بزنید دیگه، بعد از 9 ماه التماس و دعانویس بیار و اینا، ما این خونه رو با اینکه رنوویت کرده بودیم و خیلی هم توش خرج کرده بودیم با $10,000 ضرر با التماس و دعا تونستیم اون رو بفروشیم و از زیر بدهیش بیایم بیرون. شاید خیلی از شما اون $10,000 رو به عنوان ضرر نگاه کنی یا اون 9 ماه رو به عنوان اینکه وقتتو تلف کردی نگاه کنی، ولی من وقتی برگشتم نگاش کردم دیدم توی این 9 ماه چقدر چیز یاد گرفتم. اون 9 ماه و اون $10,000 برای من یک دانشگاه بود. ساختمون یاد گرفتم، مورگج فهمیدم، وکیل فهمیدم، ریل استیت فهمیدم، کلی اطلاعات به اطلاعاتم اضافه شد و اونجا بود که تصمیم گرفتم که خب این چیزی که من نمیدونستم الان یاد گرفتم رو میتونم برم با کسان دیگه شیر کنم و رفتم دنبال این که مدرک ریل استیت رو بگیرم.
سال 2010 رفتم کالج اوریا که کالجی بود که مدرک ریال استیت رو میداد یا همون مدرک مشاور املاک رو میداد. اونجا ثبت نام کردم، امتحاناشو تو 4 ماه پشت سر هم دیگه دادم چون دوست داشتم و همش میشستم آنلاین اینا رو میخوندم و در از 4 ماه لایسنسم رو گرفتم و شدم ریال استیت یا در حقیقت سرتیفای بشی که این کارو بکنی، مشاور املاک. سال 2011 شروع به کار کردم به صورت پارت تایم با کار فول تایمی که توی آیتی داشتم، در کنار اون کار پارت تایم می‌کردم ریال استیت. سال 2013 دیگه اون کار آیتی هم دیگه منو راضی نکرد، کار بازسازی هم دیگه راضی نکرد و گفتم که باید بیزنس خودمون رو داشته باشم و از سال 2013 به صورت تمام وقت در کار خرید و فروش املاک، زمین، ساختمون، ملک، آپارتمان و اینجور چیزا هستم. امروز بعد از 20 سال کار کردن توی کانادا، حالا میخوام 10 تا چیزی که تو کانادا یاد گرفتم رو با شما به اشتراک بذارم. 1. کار کردن آر نیست. هر کاری تونستید پیدا کنید کار کنید. اصلا مهم نیستش چه کاری داره میکنه. به عنوان یک کسی که نیوکامر اومده توی یک کشور دیگه، شما هر کاری کنید یه عالمه تجربه ازش یاد میگیرید. از کار کشیر فروشگاه گرفته تا هر کار دیگه ای که بخواید بکنین، بالاخره 2 تا چیز جالب توش یاد میگیرین. زبانتون خوب میشه، فرهنگ کاری رو به دست میارین، چه جوری ساعت کاری میدن، چی کار میکنن. به پولش نگاه نکنین، به تجربهش نگاه کنین. میدونم همه به پولش نیاز داریم که کار میکنیم، ولی بیشتر هدفتون این باشه که تجربهش از پولش براتون مهمتره. مورد دوم، درس بخونین. هر جوری شده توی یکی از کالج‌های معتبر کانادایی شده یه سرتیفیکیت 6 ماهه بگیرید، دوره 1 ساله برین، 2 ساله برین، دانشگاه برین، فوق لیسانس بگیرین، دکترا بگیرین. هر جوری شده توی یک سیستم آموزشی معتبر، نه این کالج‌های در پیتی که کنار خیابون وای میستن کباب باد میزنن میگن بیا بالا یه دونه مدرک بهت میدیم. نه، کالج‌های رسمی دولتی که کالج‌های دولتی هستن، کامیونیتی کالج بهش میگن. اگه بخواید سرچ میتونید بکنین، اطلاعاتشون رو به دست میارید. 15 تا شاید توی کل اونتاریو باشن کالج‌های دولتی. برین تو اون سیستما و یاد میگیرین تو اون سیستما که در حقیقت مدرکتون رو معتبر کنین، تغییر بدین به مدرک کانادایی. فرهنگ بچه‌ها رو یاد میگیرین اینجا و با فرهنگ آموزشی اینجا آشنا میشین. انگلیسیتون خوب میشه، خیلی چشتون رو باز میکنه. درس خوندن خیلی بهتون کمک میکنه که بعداً چه میخواین بیزنس اونر باشین، چه میخواین کارمند باشین، بهتون کمک میکنه که یه ویژن دیگه، یه دنیای دیگه رو، در دنیای دیگه رو براتون باز میکنه. 3. زبان انگلیسی. درسته که در ریچموند هیل زندگی میکنیم، آرورا زندگی میکنیم، نیو مارکت زندگی میکنیم، نورت یورک زندگی میکنیم، تقریبا همه الان ایرانیان. یعنی از بانک میری فارسی حرف میزنی، از دکتر میری فارسی حرف میزنی، از داروخانه میری فارسی حرف میزنی. لازم نیست انگلیسی صحبت کنی، ولی زبان اولین کشور انگلیسیه. زبان اولش رو بخون. سعی کنین وقت بذارین و زبانتون رو خوب کنین. هر جوری شده فیلم نگاه کنین، با زیرنویس نگاه کنین. بهترین راه زبان یاد گرفتن براتون اینه که به موضوعاتی که علاقه‌مندین برین انگلیسی نگاه کنین، ویدیوهاشو برین، برنامه‌های انگلیسی در مورد اون موضوع نگاه کنین. من مثلا وقتی که کالج بودم مباحث آیتی رو میرفتم، کتابا رو که میگرفتم، چون خیلی منابع معتبر فارسی توش نبود و اصلا نمیفهمیدم. فارسیش که میخوندم نمیتونستم انگلیسی ترجمه کنم. در نتیجه شروع کردم انگلیسی خوندن و اون انگلیسی خوندنا خیلی به من کمک کرد. یه عالمه ویدیو دیدم، اون ویدیو دیدنا خیلی به من کمک کرد که انگلیسی بهتر بشه. الان هم مثل قدیم نیست که شما یه لغت رو بخوای ترجمهش رو پیدا کنی، باید ببخشید سوار اتوبوس بشی، بری میدون انقلاب کتاب فروشی رو بگردی، یه دیکشنری اسلنگ پیدا کنی، بگردی ببینین لغت توش هست یا نیست، که دیکشنری رو بخری تا لغتش رو پیدا کنی. موبایل رو برمی‌داری تق میزنی، معنیشو پیدا میکنی. در نتیجه بهانه‌ای برای اینکه آقا نمیتونم و خیلی سخت و اینا وجود نداره. خودتو در محیط انگلیسی زبان، حتی به صورت مجازی، ویدیو، تلویزیون یا حتی محیط کارایی مثل فروشگاه‌های چه میدونم گروسری استورا، شاپینگ استورا اینا قرار بدی، تو همون محیط‌ها یواش یواش انگلیسیت راه میفته. 4. خونه بخرید. نه اینکه من مشاور املاکم، با من نخرید، با هر کی دیگه خواستین بخرید، هر جوری خواستین بخرید.
خونه بخرید. حرف اینایی که میگن او خونه هم یواش یواش داره میشه مثل یه چیزی مثل ماشین که شما لیز میکنی بعد پسش میدی، مردم دیگه الان نمیخوان خونه بخرن، میخوان لیز کنن و آزاد باشن مسافرت برن، این مزخرفات رو گوش ندین. اینا فقط به خاطر اینه که شما تو این بازی که هست نیفتین و پولدار بشین. یکی از راههایی که شما میتونید ارزش سرمایه‌تون رو نه تنها حفظ کنین بلکه بیشتر هم بشه اینه که خونه بخرین و ملک بخرین. توی کانادا در 100 سال گذشته هر کی ملک خریده نگه داشته شاید در بازه‌های زمانی بالا پایین رفته باشه ولی در طولانی مدت همیشه برنده بوده. به پیریتون فکر کنین که توی این مملکت اگه قرار باشه روی حقوق بازنشستگی دولت حساب کنین $700 در ماه بهتون میده. اینه که حتما بتونین هر چقدر زودتر بتونین خونه بخرین، زودتر شما توی این گیم افتادین و زودتر نفعشو میبینین. مورد پنجم، اعتبار مالیتون رو خراب نکنید. اون کردیت خیلی مهمه. من میبینم بعضیا برای $500، $1000، $200 پول موبایل دعوا میکنن. خرابش نکنید. اون به شما خیلی کمک میکنه. اعتبار خوب توی این مملکت از همه چی واجب تره. سعی کنید اگه کردیتتون خرابه با یکی صحبت کنید که کردیتتون رو سریع درست کنین و بیلداپ کنین. اگر هم کردیت خوب دارین سعی کنین همینجوری نگرش دارین. سر $5000، $10,000، $20,000 از دستش ندین. این کردیت ها بعضی وقت تا میلیون ها دلار میارزه. یعنی رو اون اعتبارت $1 میلیون بهت وام میدن، $2 میلیون بهت وام میدن، $10 میلیون بعداً بهت وام میدن. ولی سابقت رو نگاه میکنن که در سالیانی که تو کانادا بودی چجوری با کردیت رفتار کردی. اگه با $10,000 اعلام ورشکستگی کرده باشی دیگه 7 سال نمیتونی این کارو بکنی. اینه که حواستون باشه اعتبارتون رو خراب نکنید. با آدمای مثبت نشست و برخاست داشته باشین، با آدمای موفق نشست و برخاست داشته باشین. همیشه در همه جوامع و همه کامیونیتی ها یه سری آدمایی مثل اون گلامپ پیدا میشن که همیشه میگن من میدونم مسکن ورشکست میشه، تو بانکا پولتو میخورن، بدبخت میشیم، بمب جهانی میفته، جنگ جهانی میشه، فلان میشه. اینا حرف اونا رو گوش نکنید. با آدمای مثبت نشست و برخاست کنید. آدمایی که موفق هستن تو زندگیشون موفق شدن بر راه اونا رو ادامه بدیم و از اونها یاد بگیرید. نه با آدمایی که خودشون نتونستن خودشون رو جمع و جور کنن متاسفانه. مورد هفتم، حلقه دوستانتون رو تشکیل بدین. اینجا اگر تنها بمونی نمیتونی دوام بیاری. حلقه دوستانت هم بهت یاد میدن، دوستانی که آدمای خوبی باشن، آدمای موفقی باشن، باهاشون رفت و آمد کنی، میتونی با هم دیگه تبادل افکار کنی، برنامه ریزی کنی، هم حالتون خوب میشه، هم همسیک نمیشین به خاطر دور بودن از کشور و اینکه تو این جمع که هستین احساس خونه میکنید. من وقتی اینجا هستم اینجا احساس خونه میکنم برای اینکه یه سری دوستای بسیار خوب دارم که باهاشون رفت و آمد دارم و میبینمشون و هیچ وقت دلتنگ دوران قدیم که من تو ایران چقدر دوست داشتم اینا در حقیقت نمیشم. اونا رو هم دوست دارم، بچه‌ای هم که تو ایران هستن دوست دارم، دلم واسهشون تنگ میشه، ولی همسیک نمیشم که دیگه نتونم کار کنم و لول دیپرشن و تنهایی به اینجا برسه که نتونم فانکشن کنم. اینه که حتما دوستای حلقه دوستانتون رو از یاد نبرید. مورد هشتم، آقا به هموطنانتون مخصوصا اونایی که تازه اومدن کمک کنید. یکی از چیزایی که من تازه یاد گرفتم بعد از 20 سال اینه که بچه‌هایی که دارن میان روی ورک پرمیت میان بسیار بچه‌های با استعدادی هستن، بسیار بچه‌های شارپی هستن و بسیار بچه‌های کاری هستن و یکی از چیزایی که واقعا من افتخار میکنم تو 2-3 تا پروژه مختلف با این بچه‌ها دارم کار میکنم و همیشه کیف میکنم، از لذت میبرم از کار کردن با اینا که چقدر اینا بچه‌های شارپ و خوبی هستن. این بچه‌ها رو دست کم نگیرید. هر کدومتون که بیزنس اونر هستین، کار دارین، کمک کنین. اینا بچه‌های کامیونیتی ما، اینا پسر خاله‌های ما، پسر دایی‌های ما، پسر عمه‌های ما هستن و کمکشون کنین که هممون با همدیگه بتونیم این کامیونیتی خودمون رو قوی نگه داریم. به بیزنس‌های کامیونیتیتون کمک کنین. درسته بیزنس‌های ایرانی کوالیتیشون مثل بیزنس‌های کانادایی نیستن، اصلا شک نکنین توش. برای اینکه ما نسل اول مهاجریم که اومدیم اینجا. انگلیسی مادرزادی نیست. دورهایی که دیدیم از بچگی اینجا دوره ندیدیم. بعدن اومدیم کار یاد گرفتیم. درسته به خوبی اون کسایی که نسل دوم سوم مهاجرین هستن که ما بهشون میگیم کانادایی ولی در حقیقت نسل سوم ایرلندیا هستن، نسل سوم انگلیسی‌ها هستن، فرانسوی‌ها هستن که اومدن اینجا. به هر صورت مثل اونا شاید توی کارامون نباشیم، یاد نگرفته باشیم، فرهنگ نداشته باشیم، ولی کمک کنید. ما همه داریم
با هم دیگه رشد میکنیم و اگر که میتونین که یک سرویس معادل اون سرویسی که از یک کمپانی دیگه میگیرین توی یک کمپانی هموطنتون باشه بهشون کمک کنید. به قول انگلیسی‌ها goes around comes around، یا به قول معروف از هر دست بدی از همون دست میگیری، یا میگن تو نیکی کن و در دجله انداز که ایزد در بیابانت دهد باز. اینه که خوبی و کمک کردن به دیگران همیشه به خودت برمیگرده، هیچ وقت فراموشش نکن و خیلی خیلی توی این مملکت لازمه که این کارو بکنی. و مورد دهم، جا نزنین. یعنی امروز همین لحظه که من اینجا اومدم نشستم از صبح 25 دفعه گفتم کنسل کنم، زنگ بزنم شب کنسلش کنیم دیگه. امروز این هفته برنامه نداریم که، مطلب نداریم که. ولی موفقیت اینه که آدم کانسیستنت باشه، به قول انگلیسی‌ها به صورت متناوب انجام بده یک کاری رو و جا نزنه. هدفتون اگر این باشه که یک کاری رو درست انجام بدین پشت سرش پول میاد. هیچ وقت هدفتون پول نباشه، هدفتون کار درست انجام دادن باشه و مطمئن باشین دیده میشین، متوجه میشن و موفقیت مالی هم پشت سرش براتون میاد. اینه که هیچ وقت جا نزنید. خیلی ممنون که ما رو تماشا میکنیم. میدونم این قسمت خیلی قسمت خنده‌داری نبود. معمولا ما ترجیح میدیم که موضوعات روز کشور رو در حقیقت با خنده و جوک و اینا قاطی کنیم و حرفمون رو به صورت به قول معروف زیرمیزی اونجوری بزنیم، ولی این قسمت یه چیزی بود که ته دلی بود. مجبور شدم که یه خورده جدی‌تر برنامه رو اجرا کنم. امیدوارم که ببخشید، امیدوارم به دردتون خورده باشه. بچه‌ای که دوست داشتن لطفاً لایکش کنین، شیرش کنین، برای دوستانتون بفرستین و تا مکس مانده دیگر همتون رو خدا بسپارم. خدا نگهدار. الان تو اینو پرسی what was his name؟ برای اینکه پولاش پلاستیکیه. بده! اینجا میگه پول زور بده بیاد. پول تو بده کنش. خیلی پرش. نه. برای مریخ کتابی هست اسمش یادم رفت. چی؟ Come on! اصلا بردی. خیلی واقعی برده. آره. Welcome to Mars. میگی نامرد با ذره، من بچه احوازم. خندم میگه. سلام. خودم خندم. آخر. یادتون نره اینجا رو شیر کنین. نه دیگه اینو برش کنین. اینجا شیر کنین. خیلی